أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیر مومنین خلیفہ پنجم مسیح ایدہ اللہ تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشہد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: برکات و عنایات بزرگ خداوند متعال است که هفته گذشته جلسه سالانه جماعت احمدی آلمان با موفقیت برگزار شد. از این رو قبل از هر چیز باید خدای متعال را شاکر باشیم که پس از یک وقفه به ما امکان داد تا یک بار دیگر جلسه را در سطح وسیعی مانند همیشه برگزار کنیم. همه برگزار کنندگان و همچنین شرکت کنندگان در جلسه باید از خداوند متعال برای این امر سپاسگزاری کنند. داوطلبان باید شکرگزار خداوند متعال باشند که به آنها امکان خدمت به مهمانان حضرت مسیح موعود علیه السلام را داده شده است. همینطور شرکت کنندگان باید از تلاش این داوطلبان برای خدمت به آنها در ایام جلسه تشکر کنند. ممکن است کاستی‌های زیادی در انجام چنین برنامه‌ریزی‌های گسترده‌ای وجود داشته باشد و به دلیل اینکه سایت جدیدی بود در واقع کاستی‌های زیادی وجود داشتند و ممکن است برخی از مهمانان مجبور به تحمل برخی ناراحتی‌ها نیز شده باشند و طبق آنچه به من گفته شد آنها با ناراحتی روبرو شدند. با این حال از آنجایی که آنها برای یک هدف مذهبی آمده بودند مهمانان در کل شکایت نکردند. با این حال پس از پرسجو در این مورد متوجه شدم که برخی از ترتیبات کافی نبودند. من شخصا متوجه برخی از آنها نیز شدم. تا اونجا که به داوطلبان و معاونان مربوط است آنها عموماً مسئولیت‌های خود را با دقت فراوان انجام می‌دادند. کاستی‌های داوطلبان یا بخش‌های آنها عموماً ناشی از عدم هدایت صحیح توسط مسئولان بخش بود. از این رو هر جا که مهمانان با مشکل مواجه شدند مسئولان آن شعبه مسئولیت دارند. امیر جماعت باید به ویژه این موضوع را یادداشت کند و بر این امر نظارت کند، زیرا این مسئولیت نیز بر عهده اوست. آنها باید استغفار کنند، کاستی‌های خود را در کتاب کرمز خود یادداشت کنند و در اصلاح آنها برای آینده تلاش کنند. آنها همچنین باید در نظر بگیرند که آیا می توانند حتی ترتیبات این سایت را بهبود ببخشند یا نه، یا این که باید مکان دیگری پیدا کنند. به طور کلی برخی از مشکلاتی که تجربه شد به شرح زیر است. شخصی برای من نوشت که پله‌های برقی کار نمی‌کردند و این باعث ایجاد مشکل در بالا و پایین رفتن می‌شد. آسانسور کار نمی‌کرد و این نیز مشکلاتی را ایجاد کرد. سازماندهندگان اسکان دادند اما کمبود شدید دستشویی وجود داشت یا سیستم آب کافی ناکافی بود. زمانی که آنها این مکان را در کالسروی گرفتند در ابتدا مرا به آنجا بردند و من
آن مکان را مشاهده کردم و توجه آنها را به تهیه تمهیدات کافی برای دستشویی و آب جلب کردم. همینطور در جاهای مختلف ایستاده صدا را بررسی کردم و با وجود کوچکتر بودن سالن ها متوجه شدم که صدا کم است. سعی کردند آن را درست کنند و تا حدودی موفق هم شدند. با این حال آنها در اینجا این جنبه ها را به درستی ارزیابی نکردند. این بار جزئیات این مکان را به من نگفتند. آنها فقط گزارش هایی را برای من ارسال می کردند که در آن سایت بسیار خوبی است. همینطور در برخی مواقع به دلیل اشتباه مسئولان ادارت ریاست امنیت موانع غیر ضروری ایجاد کردند. به طور کلی آنها وظایف خود را به خوبی انجام دادند. در برخی موارد فردی خاصی وجود داشت. به همین دلیل از لجنه بانوان نیز شکایتی مبنی بر تأخیر در تحویل غذا نیز دریافت شده است. کسانی که مأموران امنیت هستند باید به خاطر داشته باشند که وظیفه آنها نه تنها متوقف کردن افراد برای بررسی است بلکه راهنمایی آنهاست. علاوه بر این بخش باید تیمی داشته باشد که مهمانان را به راحتی به مناطق تعیین شده خود ببرد و برای آنها راحتی ایجاد کند. همینطور در رابطه با خدمت ترجمه گزارشی دریافت شد که لجنه در روز اول با مشکلاتی روبرو بودند. لجنه به من در این مورد نگفته بود. در عوض بخش ترجمه MTA به من اطلاع داد که خدمت ترجمه به درستی انجام نشده است. پس از آن برخی از مهمانان خارجی شکایت کردند که به دلیل نداشتن خدمات ترجمه قادر به گوش دادن به خطبه جمعه نبودند. مشکلاتی با صدا به خصوص در سالن مردونه وجود داشت. من همچنین توجه برگزار کنندگان را به این موضوع در موقع جلسه جلب کرده بودم. افسر جلسه سالانه، افسر جلسه‌گاه و مسئول بخش صوت این امر را بر عهده دارند. مردم برای گوش دادن به جلسه می آیند. اگر تمهیدات لازم برای شنیدن برنامه‌های جلسه فراهم نشود پس چه سودی دارد؟ کاستی ها در سایر امور اداری قابل تحمل است، اما کاستی در تمهیدات صوتی جلسه قابل تحمل نیست. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که این جشنی نیست که مردم در آن گرد هم می آیند و هدفش هم این نبود که مردم را جمع کنند تا برتری خود را برای آنها بیان کنند. با این حال به دلیل عدم شنیدن فضا در برخی مناطق پشت سالن شبیه جشنواره بود. برخی از مردم از این فیلم ها ساخته‌اند و من آنها را دیدم. به هیچ وجه فضای جلسه را به تصویر نمی کشیدند. به اندازه من حداقل 7 یا 8 هزار نفر هستند که قادر به شنیدن برنامه جلسه نبودند. برگزار کنندگان مردم را به خاطر صحبت کردن در جریان برنامه‌های جلسه مقصر می دانند. اما به نظرم افسر جلسه‌گاه، تیم سیستم صوتی و مسئولان تربیتی پاسخگو هستند و باید در این مورد فکر کنند. دیدن چنین حالتی برای من شرم‌آور بود و انتظار دارم که آنها نیز احساس خجالت کنند. اگر مردم صحبت می کردند به دلیل کمبود تربیت است که مسئول مبلغ و مبلغان هستند. چرا در طول سال تربیت نمی کنند و به حرمت این مجالس توجه نمی کنند؟ آنها نباید به فسادگی دیگران را مقصر بدانند. اگر توجه احمدی‌ها به موضوعی جلب شود عموماً واکنش مثبتی دارند. این افراد برای حضور در جلسه آمده بودند و هرگز اینطور نبود که اگر توجهشان به موضوعی جلب می شد فوراً خود را اصلاح نمی کردند. در هر صورت اینها کاستی هایی از خود مسئولان بودند که منجر به مشکلات بعدی شد. مشاهده کردم که هرگاه مسئول بخش با تواضع و زحمت کار کند کل شعبه بهبود می‌یابد. در غیر این صورت حتی اگر کارکن بخواهد کار خوبی انجام دهد به
دلیل مسئولان قادر به انجام آن نیست. به همین دلیل من با داوطلبان مشکلی ندارم. من از تک تک اعضای خدام، انصار و لجنه برای انجام نقش خود در کار بسیار سپاسگزارم. با این حال مسئولان ادارت باید بر اصلاح خود تمرکز کنند. قبلا هم اشاره کردم، مشاهده کردم که نظم و انضباط بانوان بهتر از مردان بود و این نشان می‌دهد که شعبه مردان تربیت باید به فکر خود باشد. اقوام پیشرفته تنها زمانی موفق می شوند که به نکات ضعف خود توجه داشته باشند. تنها با گفتن این که همه چیز خوب است، راه‌های موفقیت را متوقف نکنید و اعتراف به آن شرم ندارد. خداوند متعال به مسئولان هر بخش توفیق دهد تا خود را اصلاح کنند. با همه این کاستی ها خداوند متعال با پوشاندن عیب‌های ما نعمت بزرگی به ما ارزانی داشت. مهمانان غیر احمدی که در جلسه حضور داشتند عموماً تأثیر مثبتی را از خود بر جای گذاشتند. همانطور که گفتم، اگر جلسه موفق شد فقط به این دلیل است که خداوند متعال عیوب ما را بسیار پنهان کرده است. مردم بازخورد فوق‌العاده‌ای دادند. همینطور در هر کجای دنیا که جلسه را در شبکه MTA مشاهده شد، مردم عموما جلسه را ستایش کردند و از این تعریف کردند. در این زمان برداشت برخی از مهمان را پیش روی شما قرار می دهم. مردم عموما احساسات مثبت خود را ابراز کردند. از این رو جماعت احمدیه در آلمان باید بسیار سپاسگزار خداوند متعال باشد که به آنها امکان داده است تا تعلیم واقعی اسلام را از طریق جلسه به مردم منتقل کنند. یه بانوی مسیحی از بلغارستان، دکتر وونینیکا ساتولیلوا که وکیل و مدرس دانشگاه و همچنین دارای مدرک دکتراست میگوید جلسه عالی سازماندهی شد و در هیچ یک از چهره هایی که دیدم هیچ گونه نگرانی یا عصبانیت ندیدم. همه بسیار صمیمانه و آماده بودند تا به هر نحوی کمک کنند. همه از این که چگونه بودند سپاسگزار بودند. بدون شک این جلسه به من روحیه حقیقی بخشیده است. تمام ادارات، مردان، زنان و حتی کودکان سازماندهی شده بودند. در این روزها این فرصت را داشتم که چیزهای جالب زیادی در مورد جماعت احمدیه بیاموزم، مانند مدارا و پذیرفتن دیگران با وجود اختلافاتشان. بدون شک وقتی فهمیدم که مسجد برلین با اهدای جواهرات و پول زنان ساخته شده است، عمیقاً متأثر شدم. سازماندهی گروه زنان را هم خیلی دوست داشتم. من در بسیاری از کنگره ها شرکت می کنم، اما می توانم بگویم که هرگز چنین چیزی ندیدم. تعداد بسیار کمی هستند که می توانند چنین نمونه هایی را ایجاد کنند. سپس در مورد صحبت هایی می گوید مفاهیم معنویت، انسانیت و صلح تأثیر عمیقی بر من گذاشت. اعتقاد من این است که قبل از هر چیز همه ما انسان هستیم، سپس شهروند یک کشور و سپس اعضای برادر ایمانی. ما باید به دنبال شباهت‌های بین یکدیگر باشیم، نه تفاوت‌هایی که ما را از هم دور می‌کند. سپس یک بانوی مسیحی از بلغارستان به نام ناتالیا برای اولین بار در جلسه شرکت کرد. او می‌گوید من هرگز جلسه را فراموش نمی‌کنم. برای اولین بار هزاران مسلمانان را دیدم که با هم عبادت می‌کردند. این منظره زیبایی بود. من یک مسیحی هستم و اولین بار بود که در چنین همایشی شرکت می کردم. همه با ما بسیار محترمانه و مؤدبانه رفتار کردند که باعث ایجاد حس بی‌نظیری شادی شد. سخنرانی پایانی خلیفه پر از درس بود. بسیار دوست داشتم. چیزی که بیش از همه بر من تأثیر گذاشت این بود که همه با ما چنان احترامی داشتند که انگار ما خاص هستیم. کسانی که در حال انجام وظیفه بودند مطمئن شدند که هیچ مهمانی و هیچ مشکلی روبرو نمی شود. او سپس می گوید روز اول در ترجمه با مشکلی مواجه شدیم.
او با الفاظ بسیار ظریف شکایت کرده است، اما در واقع نتوانست به خطبه گوش دهد. اما بعدا این مشکل برطرف شد. سپس مهمانی از مقدونیه که یه روزنامه‌نگار مسیحی به نام لیو بانکایت ویسکاست میگوید سازمان جلسه از معیار بسیار خوبی برخوردار بود. برای من افتخار بزرگی است که در چنین رویداد بزرگ و سازماندهی شده‌ای شرکت کردم و مردمی از مذاهب و ملل مختلف در آن حضور داشتند. این گواهی بر این ادعا بود که عشق به تنهایی می تواند دنیا را به مکانی بهتر تبدیل کند. یکی دیگر از مهمانان مقدونیه روزنامه‌نگار مسلمانی به نام سیناور سیمفوف میگوید من تحت تاثیر سخنرانی‌های خلیفه وقت در مورد موضوعات مختلف قرار گرفتم. او به عنوان یک روزنامه‌نگار مقدونیه میگوید در جلسه من این فرصت را داشتم که با بسیاری از مسلمانان احمدی صحبت کنم که همیشه با من با لبخند صحبت می‌کردند. من از تمیزی و سازماندهی جلسه بسیار تحت تاثیر قرار گرفتم. شعار شما عشق برای همه، نفرت برای هیچ کس عملاً قابل مشاهده بود و همین شعار است که می‌تواند صلح را برقرار کند. نه تنها رفتار داوطلبان بر مهمانان تأثیر گذاشت بلکه بر رفتار شرکت کنندگان نیز تأثیر گذاشت. خانومی از اسلوواکی که معلم است به نام مارتینا میگوید از اینکه توانستم برای اولین بار در جلسه شرکت کنم سپاسگزارم. من شاهد چنین مهمان نوازی بودم که در هیچ جای دنیا دیده نمی شود. همه با مهربانی و چهره خندان مرا ملاقات کردند. تمام این جلسه اثر عمیقی در قلب من گذاشته است. مخصوصا هنگام بیعت و نماز نمی توانستم احساساتم را کنترل کنم. در تمام مراسم بیعت گریه می کردم. این لحظه را تا آخر عمر فراموش نمی کنم و که همه احمدی های پارچه به دست خلیفه پیوستند و بیعت کردند. همچنین دیدار خود با خلیفه احمدی را هرگز فراموش نمی کنم. حتی پس از گذشتن یک روز این ملاقات هم روی من تأثیر می‌گذارد. او میگوید من قطعا میخواهم دوباره خلیفه زمان را با خودم ملاقات کنم و میخواهم مستقیما از او اطلاعاتی درباره اسلام کسب کنم. او مسلمان نیست، اما این تأثیر است که روی او گذاشته است. یک مهمان از اسلواکی به نام اندرسکا که یک تاجر است او میگوید قبل از جلسه سالانه چیزی از اسلام نمیدانستم. دانش من به حدی بود که گمان می‌کردم مسلمانان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را خدای خود می‌دانند. با حضور در جلسه با معرفی واقعی اسلام و مقام واقعی خداوند متعال و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آشنا شدم و همچنین دریافتم که اسلام دینی صلح‌آمیز است. در اینجا رسانه‌ها به ویژه تصویر غلط از اسلام را ترویج می‌کنند. من از این واقعیت که کل جلسه توسط خود احمدی‌ها سازماندهی شده است و فداکاری، اشتیاق و غیرتی که به آن به مهمانان خدمت می‌کنند شگفت زده شدم. او میگوید وقتی خلیفه زمان را دیدم در قلبم آرامش یافتم و بر روحم تأثیر مثبت گذاشت. میگوید ایمان راسخ دارم که خدای متعال مرا به این جلسه آورده است. سپس مهمان دیگری از اسلواکی به نام جودار مارتین گروه‌های بزرگی از کشورهای مختلف آمده بودند میگوید من برای اولین بار در جلسه سالانه شرکت کردم. از دیدن اخلاق و مهمان نوازی احمدی‌ها بسیار خوشحال شدم. در جلسه سالانه چیزهای زیادی یاد گرفتم. مسلمانان به ویژه احمدی‌ها صلح طلب هستند و بر اساس آموزه‌های خود عمل می‌کنند. نمایشگاهی را که جماعت تهیه کرده بود دوست داشتم. من چیزهای زیادی در مورد اسلام و آموزه‌های زیبایی آن آموختم. من متوجه شدم که احمدی به خلیفه خود بسیار علاقه دارد و آنها را دوست دارد. چون این برادری و عشقی در این دنیا به سختی یافت می شود. با توجه به نقشه سربستان و بوسنی که در نمایشگاه به نمایش در آمد فکر می کنم سرباها از درست نبودن نقشه خود شکایت هایی داشتند. برگزار کنندگان نمایشگاه باید به این موضوع توجه کنند. پروفسور
دکتر جیپ شکورتی مهمان البانی استاد دانشکده علوم طبیعی دانشگاه تهران است. به همراه همسرش در این مراسم شرکت کردند و میگوید جلسه فوق‌العاده‌ای بود. او مسلمان است. من 10 سال است که روزه میگیرم و به سایر دستورات اسلام عمل میکنم، نه همه، اما اسلام را اینجا در این جلسه شاهد بودیم. تفاوت اصلی شما با مسلمانان این است که شما دارای خلافت هستید و به همین دلیل وحدت دارید. مهمانی از البانی به نام المیرا که پرستار است میگوید قبلا هم در جلسه شرکت کردم، اما امسال بار دیگر در اثر همان اشتیاق معنوی اومده بودم. بعد از یک بار حضور عادت می شود، هرچند غیر احمدی باشد. این اولین بار بود که نماز را خواندم. دوستم با من بود و دیدن دعای او باعث شد که با هم دعا کنم. اولین بار بود که انگار تک تک از ذرات روحم در حرکت بود. در سجده گریه می کردم و انگار تمام بغضم در حال آب شدن بود. از خداوند متعال می خواهم که ایمانم را محکم و استوار کند. او بعداً با من ملاقات کرد و به من گفت من همیشه این لحظه را به خاطر خواهم داشت. از این رو وقتی فضای جلسه بر غیر احمدی ها اثر می‌گذارد، چگونه بر احمدی ها اثر نمی‌گذارد؟ بنابراین اگر مسئولان از احمدی ها شکایتی دارند، باید برای اصلاح آنها تدابیر صحیح اتخاذ کنند. اول از همه باید خودشان را اصلاح کنند و مثال خودشان را ارائه دهند و بعد بتوانند برای دیگران توضیح دهند. دوریتی شکرتی به یک مهمان آلبانیایی و معلم دبیرستان که در جلسه حضور داشت میگوید سازمان جلسه بسیار خوب بود. من معلم مدرسه هستم و میدانم این روزها بچه ها چه قدر میتوانند پرخاشگر باشند، اما اینجا بچه ها قدر آروم بودند که غرق در وظایفشان بودند. بنابراین بچه ها نیز از طریق نمونه های خود راهی را به سوی تبلیغ باز می کنند. این برای من حیرت انگیز بود. کنجکاوی من در طول جلسه مرا به سالن غذاخوری عمومی که درست قبل از بازار بود کشاند. من در آنجا شاهد بودم که با وجود هزاران مرد که غذای خود را می‌خوردند، نمی‌توانستم کسی را ببینم که دعوا کند، آب بزند یا تکون بخورد. به نظر می رسید که همه زنبورهای اصل بودند که فقط می دانستند کارهای خود را انجام دهند. مردم برای هر کاری آماده بودند و رفتارشان به قدر عالی بود که حتی اگر کمی اصرار می شد فوراً عذرخواهی می کردند. جعفر کوچی مهمان آلبانیایی که دارای مدرک کارشناسی ارشد در اقتصاد است، پس از 4 سال تحقیق بیعت خود را اعلام کرد. او میگوید که جلسه برای او بسیار الهام بخش بود و انرژی مثبت زیادی به او داد. میگوید در نماز پشت خلیفه وقت در تالار جلسه نتوانستم اشک‌هایم را کنترل کنم. همینطور مراسم بیعت بسیار احساسی بود. من همیشه احساس محافظت را در زمان نشستن با خلیفه زمان به یاد خواهم داشت و احساس می کردم که او تنها دوست عزیز من است و باید از او اطاعت کرد. گذشته از این یک چیز بود که من دوست نداشتم. این در واقع مربوط به مردم است، بنابراین مردم باید به این نکته توجه داشته باشند. او میگوید در جریان جلسه بارها اتفاق افتاده است که مردم بلند می شدند و می رفتند قبل از این که سخنرانی ها تمام شود. بنابراین ما باید نگران این موضوع باشیم، زیرا تأثیر منفی بر روی افراد تازه مسلمان وارد دارد. حارس استاد تاریخ که از بوسنی اومده بود میگوید پیش از آمدن به جلسه می دانستم که هزاران نفر خواهند بود و خلیفه نیز سخنرانی خواهند کرد. من کمی ترسیده بودم که کمی نگران بودم. من به همه چیز شک داشتم. این به این دلیل است که من از جزئیات احمدی ها و از چنین تجمع گسترده و آداب و رسوم مذهبی آنها مطلع نبودم و در نکات اساسی گیر کرده بودم. با این حال قبل از این هرگز فرصتی برای گذراندن وقت با چنین افراد خوبی نداشتم. در ابتدا این نظری بود که من داشتم، اما بعد از ورود چه شد؟ قبل از این هرگز این فرصت را نداشتم که با چنین افراد شگفت‌انگیزی وقت بگذرانم. همه چیز برای جلسه برنامه ریزی شده بود. او انتظار یک چیز را داشت، اما در عمل شاهد چیز دیگری بود. این که
همه چیز برای آن برنامه ریزی شده بود. همه مشغول وظایف خود بودند. سازماندهی عالی و چیدمان زیبایی. بعد از اولین خطاب خلیفه ذهنم پاک شد. من مردم را دنبال می کردم، می دیدم چگونه صحبت می کنند، چه می گویند و چه نوع رابطه‌ای با هم دارند. او کنجکاو بود، پس من مردم را دنبال می کرد. همه اینها را گوش کردم و همه را تماشا کردم. خود را در میان برادران مسلمان در امان دیدم. متوجه شدم که نه کسی به من بدی گفته است و نه از روی حسادت یا غریبه به من نگاه می کند و نه کسی از من انتقاد می کند. از میان همه این نکات تنها چیزی که برای من بزرگترین امتیاز و منحصر به فرد بود و در عمرم تجربه نکرده بودم ملاقات با خلیفه زمان بود. چنان احساس راحتی می کردم که انگار سنگی از پشتم افتاده است. عصبی بودم، اما بعد از نگرانی رها شدم. من راضی به و بیشک مملو از علم و افراد خوبی که ملاقات کردم برمیگردم. اندیرا حیدر، یک زن بوسنیایی که دبیر صلیب سرخ است و ضمن اشاره به ملاقات خود با من در فرانکفورت میگوید لحظه بسیار شادی آور بود، زیرا شما نکات بسیار خوبی را بیان کردید. من این فرصت را داشتم که مستقیما به خلیفه زمان گوش دهم. علیرغم سختی‌های مختلف، صداقتی که جماعت احمدیه و انسانیت اول در کشورمان کار میکنند و به بشریت خدمت میکنند، فقط فهمیدم که منشأ شور فداکارانه خدمت به بشریت این داوطلبان خلافت است و این در واقعیت است. سپس میگوید جماعت احمدیه مردم را از نکات مختلف جهان به زنجیره‌ای از وحدت پیوند داده است. احساس کردم که تجربه‌ام از جماعت که نقش خود را در متحد کردن همه بشریت ایفا می کند و جهان را به مکانی بهتر تبدیل می کند مرا مصمم تر کرده و درکم را عمیق تر کرده است. این مناسبت نه تنها باعث غرور من به مسلمان بودن شد، بلکه مرا تشویق کرد برای ابراز همدردی با بشریت و مشارکت بیشتر در گفتگوهای بین ادیان تلاش کنم. آمنه، یکی از مهمانان بوسنیایی که شرکت کرده بود، میگوید سازماندهی داوطلبان بسیار خوب بود. به دلیل برخی مشکلات ترجمه نتوانستیم برخی از برنامه ها را در بخش بانوان دنبال کنیم، زیرا از طرف بانوان ترجمه نمی شد. او همچنین آنچه در ابتدا گفتم را تایید می کند. او میگوید مسئول گروه زنان ما سخنرانی خلیفه زمان را برای ما ترجمه کرد. دوست داشتم هر برنامه با تلاوت قرآن کریم و ترجمه آن شروع شد. من معتقدم که توصیه های خلیفه زمان که مسلمانان باید هرچه بیشتر خود را تربیت کنند و دانش خود را به عمل تبدیل کنند تنها راه تغییر امت از وضعیت فعلی است. در روز دوم بار دیگر مشکلات ترجمه وجود داشت. بنابراین زنان ما برای شنیدن ترجمه به سمت مردان رفتند. او میگوید با این حال من طرف زنان هستم، اما به هر حال میگوید خطاب به خانم‌ها بسیار مفید بود و نمونه هایی که از زنان زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آوردند را خیلی دوست داشتم. سپس در برنامه روز یکشنبه به مبانی اسلامی، حفظ حقوق دیگران و چگونگی پیشرفت در هر جنبه اشاره شد. این من را عمیقاً تحت تاثیر قرار داد. همچنین اشاره شد که تنها در صورت عمل به عدالت میتوان پیشرفت کرد و آرامش را در جماعت برقرار کرد. من همه این نکات را به عنوان یک اصل راهنما با خود خواهم برد. خانم لیا که اهل گرجستان است نیز در این مراسم حضور داشت. او میگوید در حال حاضر در حال تکمیل کارشناسی ارشد الهیات و علوم دینی هستم. او در هلند تحصیل میکند اما اهل گرجستان است. من برای اولین بار در جلسه شرکت کردم. من شاهد بودم که چگونه همه جوانان و سالمندان با غیرت فوق‌العاده خدمت ارائه می‌کردند. با مشاهده بیت بین المللی نتوانستم احساساتم را کنترل کنم. این عهد در روز پایانی جلسه بود که همگان قول می‌دادند باقی عمر خود را در پرتو تعلیم اسلام بگذرانند. این درسی است که او پس از مشاهده بیت گرفته است. او همچنین می‌گوید یک چیز مهم در ذهن من نقش بسته است.
خلیفه جماعت احمدیه مفهوم جهاد قلم را پیش روی ما قرار داده است که من کاملا با اون موافقم. من بسیار خوشحال شدم که فهمیدم اسلام نیز زنان را به تبلیغ آموزه‌های خود ترغیب می کند. ایمان راسخ دارم که جهان در آینده در مورد اسلام تدبر و تعمق خواهد کرد و از این طریق خالق خود را خواهد شناخت. تو ہماری خواتین ترجمہ سننے کے لیے مردوں کے حصے میں گئیں اور کہتی ہیں اس وقت میرا کہا کہ وہ خواتین کے حصے میں تھے. یک عالم سنی اهل گرجستان به نام آقای ویسل نیز در این مراسم حضور داشت. او میگوید من در گرجستان زندگی میکنم. در 15 سالگی مسیحیت را ترک کردم و اسلام را پذیرفتم. پس از آن حدود 15 سال در مدینه به فراگیری اسلام و زبان عربی پرداختم. در طول تحصیل چیزهای منفی زیادی درباره جماعت شما شنیدم که ما را کافر می‌خوانید و عقاید شما کاملا متفاوت است. من مبلغ شما را در گرجستان ملاقات کردم و به جماعت معرفی شدم. گوشت حیوانات قربانی را در روستاهای مختلف توزیع کردید و با ما تماس گرفتید و ما از شما حمایت کردیم. وی در ادامه میگوید پیش از آمدن به جلسه به فتاوای جامعه الازهر در مورد جماعت نگاه کردم. از آنجایی که میخواست به دیدار احمدی ها برود و به آنجا جامعه الازهر در مورد ما میگوید نگاه کرد. نظرات کل امت اسلامی را در مورد جماعت مطالعه کردم. پس از بررسی همه احکام تصمیم گرفتم که جماعت احمدی را از نزدیک ببینم. دیگران مرا از کافر میخوانند اما او میخواست خودش بفهمد. او پس از حضور در جلسه و حضور در جماعت میگوید بی تردید جماعت احمدیه بخشی از اسلام است. من کتاب خلیفه را با دقت گوش کردم و به این نتیجه رسیدم که کافران خواندن شما کاملا اشتباه است. شما نیز مانند سایر فرقه های اسلام هستید. او در ادامه میگوید من برای خلیفه احترام زیادی قائل هستم. سوالات زیادی در ذهنم بود که در 3 روز جلسه پاسخ داده شد. من این فرصت را پیدا کردم که در مورد جماعت شما و بنیانگذار آن با جزئیات بسیار صحبت کنم. پس از بازگشت به گرجستان شروع به خواندن ادبیات جماعت شما خواهم کرد. خوشحالم که این فرصت را داشتم که شما را ملاقات کنم. همچنین یک مهمان از گوزو که مدیر رسمی آموزش شهرداری ایگان است نیز حضور داشت. او میگوید در جریان جلسه به سخنرانی ها و صحبت های دیگر گوش می دادم. من آنها را برای همیشه در یاد خود حفظ خواهم کرد. من بی‌صبرانه منتظرم که تا به دوستان و همکارانم در مورد این جلسه بگویم. من به ویژه از تعلیم خلیفه وقت پیروی خواهم کرد. علاوه بر این عشق فوق‌العاده‌ای که از من و همکارانم مراقبت می‌شد همیشه در قلب ما باقی خواهد ماند. خدای من به همه شما شادی بی اندازه عطا کند. مهمان دیگری از کوزوو به نام جونجی شاری که از دانشگاه لیجان و رئیس کابینه شهردارش حضور داشت میگوید این یک تجربه فوق‌العاده واقعا تاثیرگذار برای من بود. من به سخنان خلیفه زمان و سخنان دیگر گوش دادم و گنجینه‌ای پر از اطلاعات جالب و الهام بخش به دست آوردم که همیشه به من خواهد ماند. او میگوید میخواهم تاکید کنم که این تجربیات تأثیر عمیقی بر من گذاشته است. برای من جلسه سالانه باغی در میان دنیای دانش است که کار گروهی و برادری را تقویت می‌کند. علاوه بر این موقعیتی است که در آن دستاوردها و تلاش‌ها نمونه جماعت شما برجسته شده است. این نشان می‌دهد که جماعت احمدیه چگونه برنامه ریزی می‌کند و به نفع جماعت گام برمی‌دارد. آقای محمود شهردار آریزون کوزوو میگوید این جلسه خارق‌العاده‌ای و تأثیر عمیقی بر من گذاشته است. من از این روحیه وحدت، صلح و برادری که در همه ابعاد این گردهمایی مشهود است الهام گرفته‌ام. سخنرانی‌ها در طول برنامه عالی بود. به ویژه سخنان خلیفه وقت حیرت آور و ایمان انگیز بود. من اکنون اسلام را به شکل واقعی آن درک کرده‌ام. همچنین باید از مهمان نوازی برگزار کنندگان که همگی میزبانان عالی بودند ستایش کنم.
آرزو کردیم که از تاجیکستان آمده بود، متخصص زبان عربی و تاجیکی است و تحصیلات خود را از جامعه الازهر فرا گرفته است. او کتاب‌های عربی زیادی را به تاجیکی ترجمه کرده و تالیف بسیاری از کتاب‌ها به زبان تاجیکی است. او میگوید به جلسه با دقت گوش دادم و مردم را مشاهده کردم. من میخواهم به ویژگی‌های جماعت احمدیه اشاره کنم که اکنون از سایر جوامع دینی کم رنگ شده است. این صفات از اخلاق والای آنهاست. بنابراین هر احمدی باید بالاترین معیارهای اخلاقی را نشان دهد. من در بسیاری از فرقه های اسلامی تحقیق کردم. در این زمان اگر بقیه فرقه ها حتی 1% از تعلیم اسلام را رعایت کنند، این جماعت قطعا 99% از تعلیم اسلام را دنبال می کنند. کتاب هایی که به زمانهای مختلف در غرفه کتاب وجود دارد گواهی بر تلاش شما در گسترش اسلام است. او میگوید من در تماس خواهم بود و میخواهم درباره جماعت اطلاعات بیشتری کسب کنم. من از هیچ کس جز خدا نمیترسم. از ملاقات با خلیفه وقت نیست لذت میبردم. من با خلیفه وقت موافقم که میگفت ضعف هایی در ما وجود دارد، اما همچنان به انتقاد از حکومت و نظام ادامه میدهیم. امیدوارم بار دیگر خلیفه را ملاقات کنم و بهره ببرم. یکی از مهمانان غیر احمدی از میان هیئت تاجیکستان میگوید ما با خلیفه وقت در مورد مسائل سیاسی و محدودیت های مذهبی در تاجیکستان گفتگوی بسیار خوبی داشتیم. من بسیار خوشحال شدم که خلیفه به همه بشریت توجه زیادی داشت. او میگویند قبل از آمدن به اینجا اطلاعات منفی در مورد جماعت احمدی به من دادند. با این حال من این فرصت را داشتیم که در مورد برادری و انسانیت از جماعت شما بیاموزم. مبلغ تاجیکستان می نویسند که در میان هیئت‌های تاجیکستانی مهمانی بود که بسیار معترض بود. در 2 روز اول جلسه مدام ادعا می کرد او بدون گوش دادن به هیچ پاسخی ادعایی را پشت سر مطرح می کرد. همکارانش به او گفتند که به جای طرح اتهام سعی کند همه چیز را با چشمان خود شاهد باشد. در روز جلسه دوم هیئت‌ها فرصت دیدار با من داشتند و وی نیز با من دیدار کرد. مبلغ ابتدا با معرفی و شروع کرد. او ماسکی به چهره‌ای داشت و من از او خواستم آن را پایین بیاورد و چهره خود را نشان دهد. من با جزئیات بسیار با او صحبت کردم. بعد از جلسه مبلغ میگوید که از ملاقات با خلیفه زمان بسیار خوشحالم و برای من دعا کرده. مبلغ میگوید تعجب میکنیم که بعد از آن تا 2 روز دیگر هیچ اعتراضی نکرد و به فضل خداوند متعال قلبش از هر گونه اعتراض پاک شد. احساسات برخی از مهمانان عرب که در جلسه حضور داشتند نیز بیان میکنم. محمد علی نیز در این مراسم حضور داشت که اصالتا اهل سوریه است و میگوید از طرف یکی از دوستانم به احمدی معرفی شدم. دوستم مرا به جلسه آورد و من در نظر داشتم که به پایان روز بخوانم برگردم چون نزدیک است و محل اقامت راحت به نظر نمی رسد. جو و نسمی که من شاهدش بودم طوری بود که همه لبخند می زدند و جو شگفت‌انگیزی ایجاد می کردند. انگار همه یک دیگر را می شناختند. او میگوید در عمرم چنین فضایی را ندیده بودم. نظرم عوض شد و فکر کردم که حتی بدم نمی آید که در این جلسه که توشک‌هایی در آن گذاشته بودند روی زمین بخواهم. تازه روز دوم جلسه بود که صدق احمدیت بر دلم نشست. تصمیم گرفتم بیعت کنم و خداوند متعال به من توفیق داد. او میگوید من همیشه تحت تاثیر احمدی‌ها و اطاعت آنها از نظام نظم و انضباط و تمایل آنها به ماندن در کنار هم قرار گرفتم. همه به وظایف خود واقفند، چه برگزار کننده و چه مهمانان. عبدالرحمن اسماعیل می نویسد برای اولین بار در سالن جلسه شرکت کردم. هیچ گروه دیگری در دنیا وجود ندارد که چنین کاری انجام دهد. شرکت کنندگانی از سراسر جهان حضور داشتند. اما من اصلا درگیری ندیدم. من شاهد بالاترین معیار عشق، محبت و برادری بودم. او میگوید تعداد شرکت کنندگان بیش از پیش بینی شده بود و من سود زیادی بردم. عبدالله عزت عقیلی که اهل مصر است و در حال گذراندن دوره فوق لیسانس فیزیک از فرانسه است میگوید هر چیزی در فیزیک با سایه‌ای از شک و تردید در نظر گرفته می شود.
بنابراین من اکنون به طور طبیعی به همه چیز شک کردم. من مدتی پیش بعید کرده بودم و با جماعت و خلیفه رابطه داشتم، اما در برخی مسائل از جماعت شک و شکایت کردم و از آن دور شدم. امسال برای شرکت در جلسه سالانه آلمان آمدم، اما در ثبت نام تأخیر وجود داشت. این یک شکایت رایج در مورد ثبت نام بود که به موقع انجام نمیشد و باعث تأخیر میشد و مردم با مشکلات زیادی روبرو می شدند، ولی این تأخیر به نفع او بود. چنان که می گوید وقتی رسیدم خطبه جمعه شروع شده بود. وقتی وارد تالار اصلی جلسه شدم این جملات خطبه را شنیدم: اگر انسان به همه چیز فکر منفی کند در این دنیا حتی یک نفس هم نمی تواند بکشد. در آن زمان من اقتباس از حضرت مسیح موعود علیه السلام را می خواندم که در آن آمده بود: چون این شخصی از ترس این که سمی در آن مخلوط شده باشد حتی نمی تواند آب بنوشد. چون این کسی از ترس این که مرگش را به همراه داشته باشد از بازار چیزی نمی خورد. چگونه چنین فردی می تواند زنده بماند؟ او ادامه می دهد: با شنیدن این حرفا تا ته دلم لرزید، گویا خداوند در آن زمان مقرر کرده بود که به جلسه بیایم، زیرا اولین جمله‌ای که شنیدم شفای بیماری من بود. به نظر می رسید که مستقیما خطاب به من است. این تصادف صرفا نبود و این تأثیر عمیقی بر قلب من گذاشت. به فضل خداوند متعال شبهات و تردیدهای من برطرف شد. حمد و ستایش مخصوص سه خداوندی است که با حضور در جلسه مرا شبهات و بد فکری نجات داد. او نیز شخصا این ماجرا را به من گفته است. یک امام بزرگ از کامرون در جلسه شرکت کرد. او امام بسیار برجسته شهر دوالا است و رئیس شورای علمای دو منطقه است. احمدینی است. او می نویسد: عبداللہ عزت عقیلی صاحب مصر سے ہیں، فزکس میں ماسٹر کر رہے ہیں آج کل فرانس میں. کہتے ہیں فزکس میں ہر چیز کو شک کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، اس لیے ہر چیز میں شک کرنا میری طبیعت کا حصہ بن گیا ہے. میں نے بیعت تو بہت عرصہ پہلے کی تھی. برای اولین بار در چنین اجتماع بزرگی شرکت کردم. برای من تعجب آور بود که می دیدم افرادی از نژادها و قومیت‌های مختلف با خوشحالی به یکدیگر سلام می کنند، با شادی و خوشحالی همدیگر را ملاقات می کردند، انگار که اعضای خانواده هستند. در این 3 روز هیچ دعوایی ندیدم. و در ادامه می گوید دیدن نمایشگاه‌ها دانش من را بسیار افزایش داد و از خدمات جماعت بسیار متأثر شدم. می گوید خطابات امام جماعت احمدیه سرشار از حکمت بود. آنها تصویری استثنایی از تعالیم اسلام بودند. من مجذوب سخنانی شدم که به بانوان ایراد فرمودند: اگر همه ما بر اساس این راهنمودهای گرانبها زندگی کنیم، زندگی ما مانند بهشت خواهد بود. و در ادامه میگوید در جلسه خطاب امام جماعت احمدیه به مهمانان غیر احمدی بر اساس معارف اسلامی بود. نحوه ارائه معارف اسلام توسط امام جماعت احمدیه به گونه‌ای بود که هر مسلمانی را به ایمان خود افتخار می کرد. ما باید این نموزه ها را با عمل به آنها در سراسر جهان گسترش دهیم. در حال حاضر خداوند متعال به خلیفه جماعت اسلامی احمدی امانت داده است تا معارف زیبای اسلامی را به جهانیان عرضه کند. و این سپس گفت که از سخنان دیگر نیز بسیار آموخته است، سخنانی که علما ایراد کردند. آقای دانیال استاد بازنشسته امسال برای اولین بار در جلسه شرکت کرد. او میگوید این اولین بار است که در جلسه شرکت میکنم و چیزهای زیادی بود که مرا بسیار تحت تاثیر قرار داد. یک چیز این بود که در هنگام نماز اعضای جماعت در کنار خلیفه نماز میخواندند و به طوری که احساس میشد حتی با خلیفه نفس میکشند، انگار آنها یک موجودیت هستند. من نژادها، مذاهب و افراد مختلف را در دنیا دیدم، اما برای اولین بار چنین وحدت و هماهنگی را دیدم و دیدن آن تأثیر عمیقی بر من گذاشت. او در ادامه میگوید این فرصت را داشتم که از نمایشگاه‌های مختلفی در سراسر جهان بازدید کنم. هر زمان که با مقامات امنیتی ملاقات کردم رفتار آنها را ناخوشایند دیدم، ولی در جلسه سالانه همه داوطلبان از جمله داوطلبان امنیتی لبخند بر لب داشتند و مؤدب بودند. بدون شک این موضوع در کل فضای جلسه تأثیر مثبت داشت و محیطی آرام را ایجاد کرد.
سازماندهی چنین گردهمایی بزرگی بدون هیچ مانعی شاهکار شگفت‌انگیزی بود. برخی احمدی ها از کارمندان امنیتی گلایه داشتند، اما خوشبختانه غیر احمدی ها از عملکرد تیم های امنیتی راضی بودند. شاید این یک اتفاق منفرد بوده است یا کسی را از رفتن به یک منطقه منع کرده اند، اما در مجموع آنها وظایف خوبی را به خوبی انجام دادند. وی سپس با اشاره به ملاقاتی که به من داشت گفت بسیار تحت تاثیر قرار گرفتم و از این بابت بسیار سپاسگزارم. وی گفت این دیدار فصل زیبایی در زندگی من بود و من از گفتگوهای من بهره زیادی بردم. جوان دیگری از جمهوری چک میگوید از طریق احمدی ها در این جلسه سالانه خدا را شاهد بودم. بسیاری از مردم سعی میکنند چیزهایی را در مورد خدا توضیح دهند، ولی با مشاهده اخلاق زیبای مردم که در سکوت تنین انداز بود شاهد وجود خدا از طریق جماعت شما شدم. این یک شکل از تبلیغ بی صداست. یک استاد عربی گینتر شیریخ از دانشگاه لیتوانی است که در جلسه شرکت کرده است و داوطلبانه فلسفه تعلیم اسلام را به زبان لیتوانیایی ترجمه کرد و میگوید جماعت احمدیه در جهان اسلام جایگاهی منحصر به فرد دارد، به گونه‌ای که جماعت با غیر احمدیه و غیر مسلمانان پیوند برقرار می کند. هیچ جماعت دیگری این کار را نمی کند. به عنوان محقق به فرهنگ اسلامی و سنت های اسلامی علاقه دارم، ولی در لیتوانی ملاقات یا برقراری ارتباط به هر جماعت اسلامی دیگری به جز جماعت احمدیه بسیار دشوار است. جلسه سالانه فرصتی عالی به من داده است که تا جماعت احمدیه را از هر نظر ارزیابی کنم. در واقع جماعت احمدیه به شعار خود عمل می کنند: عشق به همه، نفرت برای هیچ کس. در میان 47,000 نفر اینجا احساس غریبگی نمی کردم. آقای جورونی ماس، نویسنده و روزنامه نگار از لیتوانی، می گوید من از ناآرامی بزرگ و فقر شدید در جهان بسیار نگران هستم. من همیشه فکر می کنم که با توجه به شرایط شدید یک فرد مجرد چه کاری می تواند انجام دهد. اما این سوال را از خلیفه مسیح پرسیدم که پاسخ بسیار قانع کننده‌ای دریافت کردم. هدف از خلقت انسان که در قرآن بیان شده است این است که انسان برای عبادت خداوند متعال آفریده شده است. مردم باید به خاطر داشته باشند که پس از مرگ آنها زندگی در راه است. اگر مردم این را در نظر نگیرند همیشه در جهان آشفتگی وجود خواهد داشت. بسیار خوشحال شدم که خلیفه زمان از قبل به این مسائل توجه دارد و راه حل این مشکلات را در خطبه و سخنرانی‌های خود بیان می کند. آقای کاچیویوغ از قرقیزستان میگوید در طول جلسه چیزهای زیادی در مورد دین و جماعت خود آموختم. جواب خیلی از سوالاتم را گرفتم و من برای اولین بار در زندگیم در جلسه شرکت کردم و این اولین بار است که در خارج از کشور هستم. نمی دانستم که این تعداد نفر در جلسه باشند. من به همه چیز در جلسه گوش دادم و آن را بسیار جالب دیدم. همه چیز عالی بود. آقای علی بیگ، مهمان احمدی از قزاقستان، میگوید از حضور در جلسه بسیار لذت بردم. شرکت در بیت تجربه کاملا بی‌نظیر بود و زمانی که با خلیفه وقت ملاقات کردم تمام احساسات و عواطف من به نهایت خود رسید. من به هدفم از حضور در جلسه رسیدم. حضور در جلسه آنقدر روی من تاثیر گذاشته است که همسر و فرزندانم میگویند کاملا تغییر کردم. انشاءالله سال آینده به همراه همسر و فرزندانم حضور خواهم داشت. خانم یاسمین بانوی ترک ساکن آلمان و معلم حرفه‌ای در جلسه حضور داشت. او میگوید سخنرانی خلیفه وقت به همه سوالات من پاسخ داد. حال و هوای جلسه را خیلی دوست داشتم. با وجود چنین تجمع بزرگی برای اینکه همه چیز آروم و بدون هیچ مشکلی پیش برود به من آرامش زیادی داد. جمع شدن این همه مردم صرفاً برای رضای خدا و جمع شدن همه آنها در یک رشته عشق امری خارق‌العاده است. او در ادامه میگوید به طور خلاصه تمام آنچه در آنجا در جلسه گفته شد و هر ایده‌ای مطرح شد من در جستجوی آن بودم. در آن روز من هر تیکه‌ای از یک پازل را دیدم که به خوبی در جای خود جای گرفت. یک روزنامه نگار از سربستان، آقای ستانیس،
احساسات خود را این گونه بیان می کند. می گوید با وجود اینکه یه مسیحی ارتدوکس هستم و چیزهای نفرت انگیز زیادی را علیه جماعت در اینترنت می بینم، بسیار تحت تاثیر جماعت شما قرار گرفتم. سازمان و سیستم اداری شما مرا بسیار تحت تاثیر قرار داده است. باعث ناراحتی من است که نمی‌توانم آموزه‌های راستین احمدیه را به طور گسترده در سراسر جهان منتشر کنم. من شعار شما را همه جا دیدم: عشق برای همه، نفرت برای هیچ کس. من هیچ چیز ناخوشایندی در بین سازمان و 46,000 نفر ندیدم. همه جا آرومش بود. همه با من با احترام رفتار می کردند، همانطور که آموزش شما هم همینطور است. او همچنین گفت که برای او غیر ممکن است که احساسات خود را در قالب کلمات بیان کند. خانم نیا، روزنامه نگاری که از سربستان آمده بود، گفت من احساسات مثبتی نسبت به برگزار کنندگان جلسه، سخنرانان و همه کسانی که در آن شرکت کردند دارند. آنچه بیش از همه مرا تحت تاثیر قرار داد خطاب خلیفه به بانوان بود. من از همه برگزار کنندگان بسیار سپاسگزارم. یک بانوی احمدی محلی لهستانی میگوید که 3 سال پیش خوابی دید که من در یک جلسه است و میخواست از من سوالی بپرسد. او میگوید اما من نتوانستم این سوال را بپرسم و این مرا به شدت آزار میدهد. سوال من خیلی مهم بود. امسال در جلسه سالانه در آلمان شرکت کردم و این فرصت را داشتم که دیداری حضور ایده الله تعالی داشته باشم و این بار فرصتی پیش آمد که سوال خود را مطرح کنم و پاسخی از طرف خلیفه وقت دریافت کردم و کاملا مرا راضی کرد و بعد از این یک آرامش فوق‌العاده‌ای بر من حاکم شد. من بسیار سپاسگزارم. آقای گوانتامووا، مهمان آلمانی، میگوید من اسلام را از دید انتقادی میبینم. با وجود این من به دقت به سخنرانی های خلیفه گوش میدادم تا جایی که حتی منابعی را که خلیفه در سخنرانی های خود به کار میبرد بررسی میکردم. برخی به سراغ این جزئیات میروند و بررسی میکنند که آیا آیاتی که از قرآن نقل شده صحیح بوده و صرفاً به خاطر آن نقل شده است. او رفت و قرآن کریم را بررسی کرده و در ادامه میگوید مجبورم به این حقیقت اعتراف کنم که سخنان خلیفه مرا متحیر کرده است که خلیفه بر صلح و برادری بسیار تاکید میکند. بدون شک خلیفه سخنانی بسیار خوبی ایراد فرمودند و من مجبورم بارها و بارها این را بگویم که شما نمیتوانید حیرت من را بسنجید. این به این دلیل است که خلیفه تصویری صلح آمیزی از اسلام ارائه کرده است و معمولا در اینجا یافت نمی شود. در واقع امروز تغییر بزرگی در برداشت من از اسلام ایجاد شده است. اولا حتی اسلام را دین صلح نمی‌دانستم و از آموزه های آن کاملا بی اطلاع بودم. من اولین بار خلیفه را در حالی که به بانوان خطاب می‌کرد از سالن مردانه روی صفحه دیدم. من نمی‌دانستم که او خلیفه است، اما از کتاب او بسیار تحت تاثیر قرار گرفتم و تنها زمانی که در جلسه با مهمانان روی صحنه آمد از او مطلع شدم و از دیدن حضور او بسیار خوشحال شدم. آقای کووین، یک مهمان آلمانی، میگوید از گوش دادن به سخنرانی خلیفه شگفت انگیز شدم. एक जर्मन मेहमान गुंतामोवा साहब ने कहा मैं मज़हब इस्लाम को क्रिटिकल नज़र से देखता हूँ, मगर मैंने फिर भी खलीफा के खिताब को बहुत तवज्जो से सुना है. از گوش دادن به سخنرانی خلیفه شگفت زده شدم. من کلماتی برای توصیف این موضوع ندارم. تنها چیزی که میدانم این است که همه باید به آنچه میگوید پایبند باشند و آنچه خلیفه در مورد اهمیت لبخند زدن گفت بسیار مهم است، زیرا این امر در آلمان بسیار کم است. او خود در مورد مردم آلمان اشاره کرد که آنها باید همیشه خندان باشند، لبخند بزنند که این کار را نمی کنند و با این حال مردم ما تحت تاثیر آنها قرار می گیرند. من با سخنان خلیفه در مورد مقام بانوان کاملا موافقم و معتقدم آنچه خلیفه بیان کرده است واقعا درست بوده است. یکی دیگر از مهمانان آلمانی، خانم کریستینا که نماینده یک شبکه تلویزیونی کاتولیک است، گفت سخنرانی خلیفه بسیار تاثیرگذار بود. گستره گفتار او مطابق با درک شنوندگان بود.
خلیفه اصول اساسی را ذکر کرد و همچنین توضیح داد که این اصول اساسی در واقع توسط خداوند تعلیم داده شده است، نه این که توسط سازمان ملل متحد یا هر سازمان دیگری ایجاد شود. من معتقدم که سایر رهبران دینی نیز باید با توضیحات مشابه خطاب خود را بیان کنند. او در ادامه گفت تنها گوش دادن به خطاب خلیفه کافی نیست، بلکه باید در معانی عمیق‌تر سخنان او بسیار تفکر و تأمل کرد. من در مورد آموزه‌های واقعی اسلام تحقیقات زیادی انجام دادم و دیدگاه بسیار مثبتی نسبت به اسلام دارم. آموزه هایی که خلیفه در مورد زنان بیان کرد بسیار جالب بود. ای کاش مردم به خاطر داشته باشند که این حقوق توسط هیچ سازمان غیر دولتی یا نهادی وضع نشده است، بلکه خداوند متعال از طریق دین این حقوق را برقرار کرده است. یکی دیگر از مهمانان آلمانی آقای یولیان در رابطه به من میگوید ایشان بسیار خودمانی بودند و من در جمع آنها مهربانی زیادی احساس کردم. بر اساس تجربیات گسترده خود بینش‌های بسیار عمیقی ارائه کرد و اشاره کرد که انسان در هر کشوری که ساکن است باید به آن کشور خدمت کند. گسترش دامنه همسایگان به چهلخانه و در عین حال توضیح دادن بیشتر در مورد معنای همسایه برای من نکته خارق العاده‌ای بود، زیرا تنها از این طریق هست که می‌توان واقعا از یکدیگر مراقبت کرد. مسیحیت حقوق همسایگان را نیز تعلیم می‌دهد، اما اشاره نمی‌کند که چه کسی در میان همسایگان است و از این رو تنها کسی که در همسایگی کسی زندگی می کند همسایه محسوب می شود. در حالی که اسلام تعلیم بهتری ارائه کرده است، اینها نظرات یک مهمان مسیحی بود. خانومی از گرجستان گفت امروز 2 سخنرانی از خلیفه شنیدم. من بسیار تحت تاثیر قرار گرفتم و از این سخنرانی ها فهمیدم که یک پارچگی واقعی خدمت به ایمان، ملت و انسانیت است. من فضای سالن جلسه را خیلی دوست داشتم، زیرا مردمی از ملل و قومیت‌های مختلف در آنجا حضور داشتند و همه با روحیه‌ای از عشق، همکاری و به شیوه مسالمت آمیز دور هم جمع شده بودند که در هیچ جای دیگر نمی‌توان یافت. من خطاب به لجنه را شنیدم و برای اولین بار با آموزه‌های گسترده در مورد جایگاه زنان در اسلام آشنا شدم و این که در گذشته زنان مسلمانی در جنگ شرکت کرده اند. این یک واقعیت بسیار شگفت‌انگیز برای من بود. آقای علی بکر از استرالیا، سخنگوی حزب مسلمانان سبز شاید اتریش است، اما در هر صورت گفت سخنرانی خلیفه بسیار جالب و تاثیرگذار بود. نکاتی که وی ذکر کرد فقط برای مسلمانان مهم نیست، بلکه باید توسط هر قشری از جامعه پذیرفته شود. وی همچنین خاطر نشان کرد که تنها کشورهای مسلمان در آنجا امنیت ندارند، بلکه در واقع باید برای برقراری صلح و امنیت در تمام جهان تلاش کنیم. به نظر من این نکته بسیار جالبی بود. خانمی آلمانی به نام میمان مویی که اگرچه مسلمان نیست اما از سر احترام زمانی که اونجا در جلسه نشسته بود روسری بر سر داشت. او گفت من یک مسیحی هستم و در طول سخنرانی احساس کردم که تفاوت بسیار کمی بین ما وجود دارد و می توانیم در یک روش بسیار مسالمت‌آمیز با هم زندگی کنیم. من بسیار تحت تاثیر قرار گرفتم. در حین سخنرانی اونقدر متاثر شدم که اشک در چشمانم حلقه زد. خلیفه در خطاب خود از تعلیم اسلام در مورد زن سخن گفت و اسلام همه آن حقوقی را که در سایر جوامع نیز از آن سخن میگوید عطا میکند. در جلسه سالانه من شخصا مشاهده کردم که این آموزه‌ها نیز اجرا می شود. این فقط یک آموزش نیست.
او در ادامه گفت حرفهای او بسیار تاثیرگذار بود. من دیدم که مردم با گوش دادن به سخنرانی او احساساتی شده بودند. 39 نفر از مجموع 7 کشور بودند که پس از تحت تاثیر قرار گرفتن بیعت کردند. خانم ادروش یک مهمان از سربستان میگوید جلسه سالانه رویداد بین المللی است که اعضای جماعت احمدیه را از سراسر جهان متحد می کند. مراسم بیعت بیشترین تأثیر معنوی و عاطفی را بر من گذاشت. از زمان ابتدا دستمان را روی شانه های یکدیگر گذاشتیم. من حتی یک کلمه را نمی فهمیدم، اما آنچه گفته می شد از بدن و ذهنم گذشت و به لرزه افتادم و احساس کردم از نظر روحی به خدای متعال نزدیک شدم. به خاطر مراسم بیعت اشک در چشمانم حلقه زد. جوانی از ترکیه به نام آقای جان مورت که در هامبورگ زندگی می کند می گوید پس از حضور در جلسه شاهد بودم که حضرت مسیح موعود علیه السلام برای پیروزی اسلام آتشی جاودانه در دلهای احمدی افروختند. آقای جان مورت کتباً بیعت کرده بود، اما در روزهای آخر جلسه نیز به دست من بیعت کرد. اینها بخشی از احساسات مردم که به آنها اشاره کردم. به فضل خداوند متعال نیز بازتاب بسیار خوبی از آلمان در جلسه توسط رسانه ها صورت گرفت. 4 شبکه تلویزیونی وجود داشتند: ARD، RTL، ریگیو TV، SWR و بر اساس این گزارش اخبار جلسه از طریق این شبکه های تلویزیونی به 41 میلیون نفر رسیده است. 11 روزنامه آلمان درباره جلسه و پیام جماعت مطالب و گزارش‌های خبری منتشر کردند و اخبار جلسه از این طریق به بیش از 50 میلیون نفر رسید. 5 ایستگاه رادیو اخبار جلسه را منتشر کردند و 40 میلیون نفر از این طریق خبر دریافت کردند. 2 میلیون نفر از طریق پوشش رسانه‌های آنلاین پیام جماعت را دریافت کردند. آنها برآورده کردند که بر اساس تمام ارقام و آمارهای مختلف پوشش جلسه سالانه به بیش از 108 میلیون نفر رسیده است. خداوند متعال توفیق دهد که این تلاش‌ها به نحو احسن به نتیجه برسد. اینها فقط جزئیات مختصری بود و همانطور که قبلا اشاره کردم نظرات و برداشت‌های زیادی از طرف مردم رسیدند که من فقط برخی از آنها را انتخاب کردم. ما خدای متعال را شاکریم و این نعمت بزرگ اوست که همچنان کاستی‌های ما را می پوشاند. همینطور مردم در مراسم افتتاحیه مساجد مختلف نظرات بسیار مثبتی بیان کردند. حتی برخی اشاره کردند که قبلا از احمدیه و تعلیم اسلام و چگونگی جلب توجه ما به احقاق حق الله و حقوق خلقت او آگاهی نداشتند. مردم این را در کارکردهای مختلفی که در مورد آموزش‌های اسلام آموخته‌اند و دیدگاه ایشان درباره اسلام اکنون تغییر کرده است بیان کردند. برخی از مردم نیز گلایه داشتند که آشنایان احمدی آنان را از تعلیم زیبای اسلام آگاه نکردند. بنابراین نیاز به برنامه‌ریزی مؤثر برای تبلیغ در این زمینه وجود دارد. هر احمدی بدون هیچ گونه عقده حقارت باید اسلام و حضرت مسیح موعود علیه السلام را معرفی کند. مثلا یکی از احمدی‌ها دوستش را که یک جوان ایرانی بود به جلسه آورده بود. در حالی که با یکی از احمدی‌های ما صحبت می‌کرد گفت که از آمدن به این جا بسیار ناراحت است. علت این را پرسید و گفت همین امروز فهمیدم که شما احمدی‌ها به پیامبری میرزا غلام احمد قادیانی معتقدید. به هر حال به تفصیل از این که او کدام پیامبری است و این که در بندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ظهور کرده است و برای گسترش ایمان آمده است و بر اساس پیشگویی‌های حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و همان عیسی است که قرار بود بیاید. سپس گفت همه چیز خوب است و من با تصور شما از مهدی و عیسی علیه السلام موافقم و بسیار منطقی است. اما چرا دوستم مرا از این موضوع آگاه نکرده؟ ما سالهاست که با هم دوست هستیم.
از این رو بدون اینکه گرفتار عقده حقارت شویم باید برای دوستان و آشنایان خود موعظه کنیم و به شیوه بسیار مؤثر تبلیغ کنیم. صرف توزیع جزوه یا بروشرها یا گذاشتن بروشرها در صندوق نامه افراد هدف اداره تبلیغ را برآورده نمی کند. ما در مورد این که اسلام دین صلح است صحبت کردیم، اما اکنون باید به مرحله بعدی برسیم که این امنیت چگونه برقرار می شود، یعنی پذیرش حضرت مسیح و مهدی موعود علیه السلام. ما باید تلاش کنیم و از هر فرصت تبلیغی بهره ببریم. من متوجه شدم که هنوز بخشی از مردم در اینجا در آلمان موجودند که علاقه‌مند به یادگیری در مورد دینند. بنابراین ما باید چنین برنامه‌هایی را برگزار کنیم و از این افراد دعوت کنیم و آنها را از این موضوع آگاه کنیم. در هر صورت ما باید خودمان را از هر نظر بسنجیم. ما باید به ویژه بر تمام کاشتی‌ها در شعبه‌های جلسه و در هر بخش دیگر تمرکز کنیم. نه فقط اداره جلسه بلکه در واقع هر بخش نیاز به ارزیابی دارد. به فضل خداوند متعال اداره تبلیغات در حال انجام کارهای خوبی است، اما هنوز جای پیشرفت دارد. ما همیشه باید تلاش کنیم که برتری بیشتری داشته باشیم. باید کار خود را با برنامه ریزی خوب و استعانت از خداوند متعال و با دعا انجام دهید. همانطور که اشاره کردم برخی از افراد شکایتی داشتند و بنابراین باید در آینده به آنها رسیدگی شود. برگزار کنندگان و نیز شرکت کنندگان باید همواره تلاش کنند تا انشاءالله در تحقق اهداف جلسه تلاش کنند. همانطور که قبلا اشاره کردم یکی از مهمانان گفت که حاضران در جلسه بلند می شوند و می روند و این کار را دوست نداشتند. از این رو اداره تربیت باید در این مورد اندیشیده و وظایف خود را به نحو بهتری انجام دهد. خداوند متعال ما را در مورد رحمت خود قرار دهد و همه را قادر سازد تا در آینده اهداف جلسه را به نحو بهتر انجام دهند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.